یک وبینار دیگه است، وبینار آقای جیمران، به اضافه کلیسایی که اینجا بغل پنجره ما هست. خب تا دقیقه 19 اومده بودیم و ادامه میدیم که در واقع فایل ها کنار هم دیگه کامل به دنبال هم باشه. And all the rest. Here's the next one. Economics. We're going to study that when we come back from our break. موضوع بعدی که قرار شد توی کتابخونه‌مون باشه اقتصاد هست. یعنی اقتصاد هم یکی از موضوعاتی هست که باید در موردش توی کتابخونه‌مون حتما کتاب داشته باشیم. Economics. We're going to cover, especially for the kids today, how to become financially independent. We're going to let the adults listen. خب میگه که ما میخوایم که برای بچه‌ها، برای بچه کوچیک‌ها بهشون یاد بدیم و توضیح بدیم بهشون چجوری میتونن پولدار بشن و آدم بزرگا بتونن گوش بدن. یعنی آدم بزرگا از بچه‌ها بتونن یاد بگیرن. I've been teaching kids for the last 18, 19 years how to be rich by 40, 30. من 18-19 ساله که دارم به بچه کوچیکا آموزش میدم و درس میدم که چجوری تا 40 سالگیتون ثروتمند بشید. If you're extra bright, most kids think they're extra bright, they go for 35 or much sooner if you find a unique opportunity. اگه باهوش باشن تا 35 سالگی و اگه موقعیت خوبی رو پیدا بکنن حتی زودتر میتونن ثروتمند بشن. Get into that. Be a student of economics. Next. دانش آموز اکونومیکس باشید. اکونومیکس یعنی اقتصاد. یعنی راجبش حتما این کتابی داشته باشید اونجا مطالعه بکنید ببینید چه جوریه. Be a student of economics. Culture, sophistication. موضوع بعدی فرهنگ و کمال هست. میگه راجب culture و sophistication، راجب این دوتا هم حتما توی کتابخونه‌تون جزء مطالعاتون باشه که راجب اینا درس یعنی بخونید، دانش آموزش باشید، یاد بگیرید. Don't leave that out of your life. Culture, sophistication. Culture is part of the fabric of the nation. فرهنگ بخشی از بافت یک ملت هست. فابریک یعنی فرض کنید یه قالیچه رو شما میبافید اون ریسمان ها. فرهنگ بخشی از مثلا اون ریسمان های یک ملت هست. بنابراین اونو از توی برنامه‌تون بیرون نندازید. فرهنگ و کمال. Culture is what makes us different than dogs and animals. وجه تمایز ما با حیوانات فرهنگه. Culture is what makes us different. چیزی که باعث میشه ما متفاوت باشیم فرهنگه. Barbarians. Culture, sophistication. Be a student of the dance and the حالا تو این بحث فرهنگ میگه که سعی کنید رقص یاد بگیرید، سعی کنید موزیک یاد بگیرید. Be a student of dance, be a student of music. یعنی اینها میتونه بخش مهمی از فرهنگ ما باشه. Music and all the rest of those extraordinary human values that are possible for us all to participate in as well. میگه اینا جزء ارزش‌هایی هستن، ارزش‌های فوق‌العاده‌ای هستن که انسان به عنوان یک موجود میتونه تو اونها شرکت بکنه و اونها رو یاد بگیره. میگه از این عقب نیفتید. Enjoy. و میتونه لذت ببره. دانش آموز فرهنگ باشه. And the last one is spirituality. و آخرین موضوعی که در واقع میگن معنویت هست. Study it from the Bible and all the related books about it. مطالعهش بکنید spirituality یا معنویات رو، حالا نسبت به هر دین و هر مذهب و هر کیشی که اعتقاد دارید کتابشو بخونید. Spirituality. If you're a believer, study and practice. اگر معتقد هستید و باور دارید حتما مطالعهش بکنید و تمرینش بکنید. مطالعه بکنید و تمرینش بکنید. این دوتا خیلی مهمه. Study and practice. شما هر چیزی رو که تو زندگی میگه اگه بهش اعتقاد دارید مطالعهش بکنید و تمرینش بکنید. هر روز انجامش بدید. اگه مسائل دینی انجامش بدید. اگر حالا هر چیزی دیگه هم که هست همین مطالعهش کنید و انجامش بدید. شادی اگه هست مطالعه بکنید و انجامش بدید. ثروت اگه هست مطالعهش بکنید ثروت رو و انجامش بدید. تمرینش بکنید. Let your library show you're a serious student. کتابخونه شما باید نشون بده که شما جدی هستید. Next, keep a journal. موضوع بعدی keep a journal. جورنال به معنای یک دفتر خالی هست که توش می نویسید. هر روزتون رو یا حالا هفته یک دو صفحه می نویسید. زندگیتون رو می نویسید و تو اون جورنال در واقع
یادداشت‌هاتون هست که از زندگی دارید یاد میگیرید. نکاتی که میبینید، نکته مهمی رو اگه یکی گفت شما شنیدید یا حتی اگه به ذهن خودتون این مسائل رسید، اینها رو همه رو شما توی جورنالتون مینویسید. جورنال تشکیل میشه از در واقع نوشته‌های خودتون، چیزی که یاد میگیرید. Shelf said, Mr. Rohn, not only be a student, but the good ideas that you develop from the books. میگه شاف به من گفت موضوع اینه که جورنال داشته باشید. جورنال میتونه یک سررسید باشه، مثلا به این شکل شما توی می‌نویسید این جورنال من هست که حالا توش می‌نویسم، البته من هر روز نمی‌نویسم، هفته یکی دو بار می‌نویسم، اون چیزایی که تو ذهنم هست، چیزایی که یاد گرفتم یا خیلی برام جالب بوده رو توی می‌نویسم، یا اگه یکی جمله خیلی جالبی میگه که واقعا برام تاثیرگذاره می‌نویسمش. میگه شاف به من گفتش که فقط دانش آموز که میگم باش نباش، یعنی دانش آموز فقط نه، جورنالت هم انجام بده، جورنال بنویس، اگر ایده قشنگی جایی دیدی اینا رو جمع آوری کن. ارشوف میگه مربی خودش بهش میگه که حتما جورنال داشته باش. Keep a separate journal. Write all this stuff down. Here's what he said. Don't trust your memory. میگه شوف من گفتش که به ذهنت اطمینان نکن، بنویس، چیزایی که جالب هستن رو بنویس. If you're serious about becoming wealthy and powerful and sophisticated, and healthy, influential, cultured, unique, keep a journal. میگه اگه واقعا جدی هستید تو اینکه یک انسان ثروتمند، موفق، کامل، با فرهنگ، منحصر به فرد، خفن بشید، جورنال نگه دارید. Don't trust your memory. به ذهنتون If you listen to something valuable, write it down. اگه به چیزی با ارزشی گوش دادید، جایی شنیدید، همون موقع بنویسیدش. Cross something important, write it down. Write it down. بنویسیدش. Now, I used to take notes on pieces of paper and torn off corners and backs of old envelopes and restaurant placemats and long sheets and narrow sheets and little sheets and pieces thrown in a drawer. میگه من زمانی که من خودم میگه انجام میدادم، هر جا میرسیدم مینوشتم، پشت پاکتنامه، کاغذ روزنامه، نمیدونم توی دفتر کوچیک، دفتر بزرگ، نمیدونم هر جا، هر چی در پشت مثلا فیش بانکی، پشت فیشی که رفتم خرید کردم به من رسید دادن، پشت هر چیزی یه جایی چیز مینوشتم و بعد مینداختمشون توی کشو و بعد اصلا نمیدونم چه طرفش. میگه این کارو نکنید، همه رو توی جورنال، توی دفتر قشنگ اونجا بنویسید. Found out, best way, keep a journal. I've been keeping these journals now since age 25. میگه من از 25 سالگیم تا الان جورنال دارم می‌نویسم. It makes up a valuable part of my own learning and it's a valuable part of my library. میگه بخش مهمی از یادگیری من همین جورنال ها هستن و بخش مهمی از کتابخونه من الان همین جورنال هایی هستن که خودم نوشتمشون، جدا از کتابایی که کسای دیگه نوشتن و من خریدمشون، دارم مطالعهشون کردم، توی کتابخونم نگهداری میکنم. جورنال های خود من که خودم نوشتم بخش مهمی از کتابخونم. Own journals now form a good portion of my own library. The stuff. I'm trying to get kids to do like I do, be a buyer of empty books. Kids find it interesting. میگه دارم به بچه‌ها اینو یاد میدم که برید و کتاب خالی بخرید. کتاب خالی منظورش همین حالت سررسید یا جورنال هست که چون مثل دفتر میمونه، کتابیه که خالیه. میگه بچه‌ها میگن برید کتاب خالی بخرید. I buy an empty book. Especially at my status in life. What did I pay for this one? $26. Kids say, $26 for an empty book. میگه بچه‌ها وقتی که جورنال منو میبینن، مثلا این خالیه دیگه، میگن یه کتاب خالی خریدی جیمران $26. میگه مثلا $26 عددش $26 عدد بالاییه برای جورنال خالی، برای کتاب خالی. به عنوان شوخی میگه که بچه‌ها به من میگن که $26 برای کتاب خالی دادی. Why would you do that? Well, the reason I paid $26 is to press me to see if I can't find something worth $26 to put in. میگه که دلیل اینکه $26 بابت این میدم اینه که خودم رو به چالش بکشونم، تحت فشار قرار بگیرم تا ببینم آیا میتونم مطالبی رو پیدا کنم که تو این کتاب بنویسم تا ارزش این کتاب خالی بیشتر از $26 بشه. منظورش اینه که اینو تبدیلش کنم به یک کتاب خیلی با ارزش تر. And I'm telling you, all my journals are private. But if you got a... و میگه که همه جورنالای من شخصی هستن، هیچ نمیتونه اونا رو ببینه، ولی اگه دستتون به یکی از اونها برسه، وقتی که مطالعه بکنید، زیادم نیاز نیست که بخونید. چند صفحه که مطالعه کنید میگید واقعا بیشتر از $26 میارزه.
So one of my journals, you wouldn't have to look very far until you would say, this is worth more than $26. I must admit, if you got a glimpse of Mr. Rohns' journals, you'd have to say he is a serious student. میگه اگه شما نگاهتون به یکی از اون ژورنال‌های من، دستتون به یکی از اون ژورنال‌های من برسه و مطالعه بکنید، قطعاً به نتیجه میرسید که چند صفحه که بخونید میگید بابا این خیلی جدیه، تو یادگیری خیلی جدیه. Not just committed to his craft, but committed to life, committed. فقط اون نسبت به تخصصی که داره تعهد نداره. مثلا اگه قراره نتورک مارکتینگ درس بده یا اگه قراره سلف دیولپمنت درس بده یا اگه قراره شیمی درس بده، جورنال شیمی خونید پر از مطالب شیمی، پر از مطالب سلف دیولپمنت، میگه اگه بخونید فقط ربطی به تخصص من نداره. میگید این آدم توی زندگی جدیه، یعنی زندگی رو انگار تو جورنال نوشته. Skills, committed to learning. تعهد داره به مهارت‌ها، یادگیری مهارت‌ها، تعهد داره به یادگیری. To see what I can do with seed and soil and sunshine. تا ببینه که چیکار میتونه بکنه با اون دونه و آفتاب و خاک و بارون و فصل و جادوی رویش، چیزایی که در دست ما هست، چیزایی که به ما داده شده برای نقطه شروع. میگه که این آدم بسیار بسیار جدی هست تا ببینه چیکار میتونه با اینا بکنه، چی ازش میتونه بسازه. Rain and miracle and possibilities and turn it into equities of life and treasure, family relationships, enterprise. و از اونا نتیجه‌ای که خلق میکنه میتونه شرکت‌های بزرگ، بیزینس، روابط خوب، روابط خانوادگی خوب، یه خانواده خوب، ثروت، سلامتی، همه اینا میتونه نتیجه این ساختنه باشه. با اینا شروع میکنه، پرورش میده خودش رو خودش کار میکنه، تعهد داره، یاد میگیره و این سرمایه ها رو ایجاد میکنه. Sales, management, gifts galore, everything you want, all available, especially in America. I'm asking you to keep a journal. ازتون میخوام که I call it جورنال one of the three treasures to leave behind. Let me. میگه من این رو به عنوان یکی از 3 ثروت و 3 گنجی میدونم که شما باید از خودتون به جا بذارید وقتی از این دنیا میرید. یکیش جورنالاتونه. باید جورنال از خودتون به جا بذارید. یکی از اون 3 تا چیز با ارزشی که میتونید از خودتون میراث بذارید در واقع. One of the 3 treasures to leave behind. Number 1 is your pictures. اولیش تصویر هست، عکس هست. از این 3 تایی که میگه پشت سرتون به عنوان میراث بذارید، اولیش عکس هست. جیمران میگه عکس زیاد بگیرید. Take a lot of pictures. Did you ever look back, right? 2 or 3 generations, just a handful of photographs way back there. Wouldn't it be something if there was album after album, thousands of pictures to help tell the story? میگه اگه دو سه نسل قبل از شما زیادی عکس مونده بود، میگه الان میدونید که زیاد عکس نمونده از 2-3 نسل قبلتون، شاید یه عکس 2 عکس هم خیلی بی‌کیفیت اگه چیز داشته باشه. میگه اگه مثلا هزاران عکس اونجا بود و اون داستان پدر بزرگ تا امروز همه رو میگفت، اینجا مثلا عروس کرده، اینجا بچه دار شده، اینجا رفته سربازی، اینجا این مثلا حالا چیزی که میدونیم، میگه جالب نبود اگه اینجوری میبود. برای عکسیات نگه دارید. A picture's worth 1,000 words. یه عکس ارزشش 1000 تا کلمه است. یعنی به جای اینکه شما یه مقاله 1000 کلمه بنویسید، یه عکس میتونید بگیرید. Don't be lazy in capturing the event. How long does it take to capture the event? تنبل نباشید تو عکس گرفتن. چقدر طول میکشه تا یه عکس بگیرید؟ یه بخشی از ثانیه. چقدر طول میکشه تا یه عکس رو نگیرید؟ یه بخشی از ثانیه. تنبل نباشید، بگیرید. A fraction of a second. How long does it take to miss the event? A fraction of a second. Errors in judgment or disciplines. اسمشو میذاره errors in judgment and discipline. یعنی اتفاقات یا خطاهایی که در قضاوت و در نظم و در کاری که در روز انجام میدیم میتونه باشه. اینکه یه نفر همه اتفاقات مهمو بیخیال شه، مثلا عکس نگیره، یا اینکه یک نفر بیاد و اتفاقات مهم رو عکس بگیره. میگه این میشه تفاوت خطا در نوع قضاوت یا نظم یا عادتایی که ما داریم که اگه این عادت داشته باشیم میتونه این اتفاق بیفته، اگه نداشته باشیم و این خیلی مهمه. توی سری اول هم نکته‌ای که بود، اوکی دوستان گفتن یکم بلندتر صحبت کنم، همون اوایل هم که بحث فلسفه بود، اگه خاطرتون باشه موضوع فلسفه این بود که یکی از فلسفه‌های خوب که ما میتونیم داشته باشیم اینه که تو بحث فلسفه گفتن که آقای جیبران گفتن که یه سری خطا رو اگه شما خطای کوچیک اگه داشته باشید و اونها رو مرتب تکرار بکنید توی بازه طولانی، نتیجهش فاجعه است.
برعکس اینکه یه سری روتین های خیلی ساده و خوب، یه سری اخلاق ها، عادت ها، یه سری نظم ها، یه سری قضاوت های صحیح خیلی کوچیک ولی باز هم تکرارش کنید در یه بازه طولانی میشه بهترین اتفاقات خوب. بنابراین این قضیه که اینجا دوباره اشاره میکنه errors in judgment، میگه همین یه دونه که توی نوع قضاوتتون که این عکس رو باید بگیرید یا نگیرید میتونه در سالهای سال براتون یه فاجعه یا یه اتفاق خیلی خیلی خوب رقم بزنه. Lots of pictures help tell the story. Click, click, got it. Click, click, got it. میگه اینجوری عکس میگیرید. کلیک کلیک got it. کلیک میزنید و اوکی این اتفاق رو این مسئله که اینجا بود یا خاطره رو اینو دارمش نگهش داشتم. I go to Taiwan to lecture. Taipei, Taiwan. Grand Hotel. گرند هتل تایوان توی تایپی تایوان رفته بودم. Neat place to do a weekend trip. بعد میگفتم تایوان و تایپی. I got 1,000 students. هزاران دانش آموز Guess how many بودن. cameras? حدس بزنید چند تا دوربین اونجا بود؟ 1000 تا دانش آموز اونجا بود. چند تا دوربین بود؟ 1,000 1000 تا cameras. دوربین. همه دوربین داشتن. They all bring their cameras. They wouldn't miss the event, take pictures. Takes me more time to take pictures than it does to do the lectures. میگه بیشتر از اینکه من لکچر اونجا دادم سخنرانی کردم زمان طول کشید تا عکس با اینا بندازم. Here's my new American friend. Here's my new American friend. Click, click, save it. Yeah. همه داشتن منو معرفی می‌کردن به اون یکی این دوست امریکایی من هست مثلا آقای جیم را عکس بگیر. 1,000 words each one. What a scenario. Don't miss the pictures. از عکس دادن و از دست ندید. When you're gone, عکس گرفتن و از دست needs to leave behind the treasure in picture as well as in words. یکی از مهمترین گنجایی که از خودتون به جا میذارید عکس هاتون است. Next, your library. دومین چیزی که از خودتون به جا میذارید و یکی از 3 گنج هست که ایشون عقیده دارن خدمتتون عرض کنم که کتابخونه‌تون است. The library that you gathered, that taught you, that instructed you, that helped you to defend your ideals. کتابخونه‌ای که مجموعه کتاب‌هایی توشه که کمکتون کرد تا خودتون رو تربیت کردید، تعلیم دادید، پرورش دادید، کمک کردید به خودتون تا در واقع بتونید پیشرفت بکنید. That helped you to develop a philosophy. کمکتون کرد که بتونید یک فلسفه به دست بیارید. That helped you to become wealthy and powerful and healthy and کمک کرد که شما ثروتمند بشید، قدرتمند بشید و سلامت بشید. sophisticated and unique. کامل بشید، منحصر به فرد بشید. The library that helped you conquer some disease. کتابخونه‌ای که بهتون کمک کرد که در یه سری مریضی‌ها فائق بشید. Library that helped you to conquer poverty. کتابخونه‌ای که کمکتون کرد تا بر فقر غلبه بکنید. Library that caused you to walk away from the ghetto. کتابخونه‌ای که بهتون کمک کرد تا از یه منطقه مثلا اگه تو جای زندگی می‌کرد که خیلی جای ضعیفی بود از اونجا حرکت کنید و به جای بهتری برید، به شهر بهتر، به منطقه بهتر، یه خونه بهتر. Library, the books that instructed you. کتاب‌هایی که شما رو آموزش داد، دستورالعمل بهتون داد. Fed your mind and ذهنتون رو تغذیه کرد. fed your soul. روحتون رو تغذیه کرد. Leave your library behind. One of the این کتابخونه رو از خودتون به جا بذارید. greatest gifts you can leave behind is your library. یکی از بهترین هدیه‌هایی که میتونید از خودتون به جا بذارید کتابخونه. Stepping stones out of the darkness into the light. اون stepping stones یعنی جاهایی که میشه قدم گذاشت از تاریکی به روشنایی. شما زمانی که یک تجربه‌ای دارید که از یک جای خیلی سخت کمکتون کرده که به روشنایی برسید، مثلا فرض کنید یه جای تاریک هست که اونجا پر از آبه، مثلا یه درجه عمیقه ولی تو اون درجه عمیق یه سنگ‌ها هست که میتونید پاتون رو اون سنگ‌ها بذارید و از این تاریکی رد شید. فکر کنید میگه اون کتابخونه که این جاهای پا رو سنگ‌ها رو به شما نشون داد و شما میدونید الان که بهتون کمک کرد تا از اون تاریکی، دنیای تاریک به روشنایی بیاید. اونو حتما از خودتون به جا بذارید. Library. So leave your books behind. Your books will be more valuable than your couch. کتاب‌های شما ارزش بیشتری دارن نسبت به اسباب اساسی تو خونه‌تون یا مثلا من همیشه یادم میره به انگلیسی میشه سوفا، مبلمان و اینها.
Books, books, books. کتاب کتاب کتاب. And third is your journals. و سومین موردی که شما میتونید از خودتون به جا بذارید و به عنوان گنج هست جورنال های شما هستن، همون نوشته های خودتون که در قالب یه سری دفترچه دایری یا سررسید یا هر چیزی نوشتید. The ideas that you picked up. نظرات و ایده هایی که توی زندگی بهش رسیدید و در واقع متوجه شدید و انتخابش کردید و انجامش دادید. اون ایده های قشنگ رو اون نوشتید. Notes you took at seminars like this. نوت هایی که تو سمینارهای مثل الان که الان هستید به آدمایی که اونجا حضور دارن میگه. نوت هایی که تو این سمینار نوشتید حتما تو جورنالتون. Wherever you found an occasion to gather something valuable and put it in here so you could go back over it. هر جا هر موقعیتی که شما چیزای با ارزشی رو شنیدید پیدا کردید و نوشتید تو این جورنال که بهتون این اجازه رو میده، این امکان رو میده، این قدرت رو میده که بتونید برگردید دوباره اون رو مطالعهش بکنید. Repetition is the mother of skill. Repetition is the mother of skills. این جمله خیلی مهمه. تکرار مادر مهارت هاست. یعنی همه چیز توی تکراره. و بعداً شما میتونید مراجعه بکنید به این جورنالتون و دوباره اونا رو بخونید. اون ایده های قشنگ. دیدید خیلی جا ما تو جلسات شرکت میکنیم یا کتابایی رو میخونیم، بعد از اینکه از اون جلسه اومده بیرون یا این کتابو خوندیم اصلا یه آدم دیگه این خیلی سرمون تاثیر گذاشته، ذهنمون روشن شده، احساس میکنیم که تا الان چقدر خطا میکردیم الان فهمیدم بعد چیکار کنم، ولی بعد چند روز دوباره عادی میشه یادمون و نیاز هست که بریم اونو تکرار کنیم. فکر کنید اونا رو تو جورنالمون می‌نویسیم و یه برنامه هفتگی ماهیانه داریم که جورنالمون رو مطالعه می‌کنیم. Repetition is the mother of the skills. تکرار مادر مهارت است. خودمون مهارت رو شما باید تکرار بکنید تا یاد بگیرید. Read it one more time, learn it one more time. یه بار دیگه مطالعهش کنید، یه بار دیگه یادش بگیرید. Just one more time. که ببینید آیا میتونید هضمش کنید. یه بار دیگه بفهمیدش. Let it coach you one more بذارید یه بار دیگه ترین کنه شما رو، کوچ کنه شما. time. Let it teach you one more time. بذارید یه بار دیگه بهتون درس بده. Let it inspire you one more time. بذارید یه بار دیگه بهتون انگیزه بده. And words are inspiration. کلمات میتونن انگیزه دهنده باشن. The lyrics of a song. متن یک شعر میتونه توی شعر وقتی میخونن اون متنش آهنگ، اون متنی که هست اسکریپتش میتونه خیلی مهم باشه. Not just read it once. That's why we put our stuff on cassette so you can go through it again and again and again. یه بار نباید اونو بخوندش. برای همینه که ما روی کاست درس رو ضبط میکنیم. برای اینکه شما بدون دوباره گوشش بدید. If you hear a beautiful song that does something to you, you don't say, well, that's enough. Don't need to hear. اگه شما یک آهنگ خوب بشنوید و یه جورایی یه انرژی بهتون بده، خوشتون بیاد فلان، شما نمیگید بس دیگه اینو من نمیخوام بشنوم. قطعا میگید که من میخوام بازم بشنومش. خیلی قشنگ. Again? No. Wouldn't you want to hear it again, hear it again, hear it again? Let it instruct you. Let it feed you. Let it teach you. میگه شما نمیخواید اون آهنگی که خیلی قشنگ بوده یه بار دیگه بشنوید؟ چرا؟ میگید یه بار دیگه بذار بشنوم، یه بار دیگه حال کنم، یه بار دیگه بهم یاد بده، یه بار دیگه ذهنم و روحم رو بار تغذیه بکنم. Take you on wings of emotional شما رو بر بالهای احساس سوار کنه و پرواز بکنه. journeys. Wouldn't you want to do that again? The answer is yes. That's what's so important. Here's what's important. One of the things to leave behind, that's your journal. All the stuff you took the meticulous time to gather. بنابراین جورنال های شما یکی دیگه از میراث های با ارزشتون هست که شما از خودتون به جا میذارید. تمام اون مطالبی که به شکل خیلی خیلی meticulously یعنی وسواسگونه اونها رو جمع آوری کردید، براتون مهم بوده، جالب بوده، همه رو گذاشتید تو این جورنالتون. این میشه در واقع یکی از بهترین میراث‌ها. One of the greatest proofs that you are a serious student. یکی از بهترین اثبات‌ها که شما یک دانش آموز جدی بودید. جورنال شما. Taking pictures, that's pretty easy. عکس گرفتن راحته. Buying a book at a bookstore, that's pretty easy. خرید یک کتاب از یک کتاب فروشی بسیار آسونه. There's one that's a little more challenging. این یکی ولی یه مقداری چالش داره که جورنال داشته باشید و بنویسید. Be student enough of your own life and your own future and your یه به اندازه کافی دانش آموز زندگی خودت باش که جورنال داشته باشید. destiny. Be student enough to take the time to keep the notes and keep the journal. به اندازه کافی دانش آموز زندگیت باش، دانش آموز اون هدفت باش که زمان بذاری، انرژی بذاری و نوت بنویسی و زندگی و جورنال بنویسی. You'll be so glad you did. شما خیلی خوشحال خواهید بود از اینکه این کارو کردید در آینده.
What a treasure to leave behind when you go. چه گنج با ارزشی که به عنوان میراث از خودتون به جا بذارید زمانی که از اینجا میرید. Your journals. جورنال هایشون. I wouldn't be without mine now. من اصلا نمیتونم فکر بکنم که نداشته باشم. خودش میگه. I'm in Carmel, California, one of my favorite places. It's where I wrote my first book called Seasons of Life. کتاب Seasons of Life که از کتاب آجیمان اولین کتابش هست، فصل‌های زندگی. میگه توی یه شهری کارنول توی کالیفرنیا، میگه اونجا بودم، جایی که اولین کتابمو نوشتم. I went to this little church one Sunday morning. First, یک شنبه صبح بود، رفتم به یک کلیسایی. been there. A little small church, I don't know, 150 people. یک کلیسای کوچیکی ظرفیت 150 نفر داشت. Classic sermon that morning. یک سخنرانی، یک وعظ خیلی خیلی کلاسیکی اونجا ارائه داده شد توسط روحانی. Classic sermon. کلاسیک سرمن. One of the best I've ever heard in all of my life. یکی از بهترین سخنرانی هایی که من تو زندگیم شنیده بودم. Happened to be there. و چقدر من خوششانسم که اونجا بودم. And I had my journal. و چقدر خوبه که من جورنالمو همراهم داشتم، دفترمو همراهم داشتم که میتونستم نوت رو در واقع بنویسم. It was so precise, it was so unique, it was so powerful. And I've got my... اون وضع بسیار بسیار قوی و بسیار جالب و زیبا بود. دوستانی که میگن صدا ضعیفه، امیدوارم مثل همیشه از برنامه حال نمیدونم، ولی امیدوارم که روی گوشیتون شاید باید چیز رو عوض کنید، اون کارو بکنید که صدا اوکی باشه براتون. And I'm taking notes. I'm taking notes of this classic sermon. من شروع کردم به نوت برداری. یه حدس بزنید چند نفر دیگه داشتم اونجا نوت برداری میکردم؟ Approximately. How many do you suppose? It looked like, best as I could tell, I'm the only one taking notes of. دیگه اینجوری که به نظر می اومد من فقط تنها کسی بودم که اونجا داشتم نوت برمی داشتم و می نوشتم. Class. Now, since I'm a stranger there, and it's the first time I've been there, and I'm taking these notes, people started looking, who is he and what's he? میگه چون که من یه غریبه بودم اونجا، اولین بارم بود تو این کلیسا میرفتم، آدما شروع کردن به هم دیگه نگاه کردن و فکر این که این کی هست، این کیه که داره مینویسه، اصلا چی مینویسه. I started feeling just a little bit uncomfortable. یه جورایی اصلا حس عدم راحتی به من دست داد، دیگه ناراحت نبودم انگار. I'm still writing. Now I'm feeling kind of like a spy, right? دیگه ولی شروع کردم به ادامه دادن نوشتن و نوت برداری کردن، احساس کردم دست داد اینکه من جاسوسم. حالا دیگه احساس می‌کردم جاسوسم که اینا اینجوری نگاه می‌کنن. I could hear some of them say, he's going to get out of here with some of this stuff. And I did. I'm the guy that... میگه حتی شنیدم که یکی به یکی دیگه داشت میگفتش که این طرف یه داستانی هست که اومده اینجا و از اینجا یه چیزی رو برمی‌داره میبره. یعنی میگه بله، و من دقیقاً این چیزی رو از اینجا برداشتم بردم بیرون، منظورشون نوشته ها بود. Away with the stuff. I'm asking you to be no less sincere and be no less committed to the advancement of your philosophy. میگه من از شما میخوام که به هیچ وجه از این که تعهد داشته باشید نسبت به رشد فلسفتون، به هیچ وجه کمتر از این نباشید. یعنی تعهد داشته باشید نسبت به رشد فلسفتون. ازتون میخوام که تنبل نباشید تو این قضیه. Set of the sail. Talk about have your best year ever this year, and then get ready for next year, your very best year ever, and they'll start being the best year after year. If you'll ازتون میخوام که برنامه‌ریزی بکنید که واقعا چجوری بهترین سال زندگیتون رو داشته باشید. تعهد داشته باشید نسبت به ایجاد فلسفه‌ای که به شما کمک بکنه تا امسال بهترین سال زندگیتون باشه. چون اسم این ویدیو آقای جیمران هم این سمینار هم بوده چجوری بهترین سال زندگیتون داشته باشید و سال بعد رو از امسال هم بهتر داشته باشید، سال بعدش رو از این هم بهتر و هر سال بهتر و بهتر و بهتر. این تعهد رو داشته bashid تو خودتون. Yourself to some of this simple stuff called personal development. Start with a walk around the block. شروع کنید به رشد شخصی و اون هم از ساده ترین جا شروع بکنید. این که برید هر روز یکم قدم بزنید، مثلا به عنوان اینکه ورزشمند بشید. شما دیدید خیلی وقتا تصمیم میگیرید ورزش کنید، بدنتون رو فیت کنید، فهم کنید. جیمران میگه از یه جایی خیلی ساده که دم دستت شروع کن و میتونه این واقعا هر روز 10 دقیقه دور ساختموناتون
چند تا ساختمون تو محلتون قدم پیاده روی باشه. Refinement of your philosophy. Start with the teaching of your own fabulous mind, where all the answers are. یاد بگیرید و شروع بکنید به یاد دادن به ذهن فوق‌العاده‌تون، چرا اونجا همه جواب‌ها هست. خیلی قشنگ میگه اینو. شروع کنید به رشد دادن یک فلسفه. این یعنی به ذهنتون آموزش بدید، درس بدید. میگه اونجا همه پاسخ‌ها هست. زمانی که بهش درس بدید، آموزش بدید، حالا پاسخ‌ها در میاد. حالا خودتون متوجه میشید باید چیکار بکنید و این فوق‌العاده است. I can only give you a few answers from my own experience. The rest of all the magical answers are within the confines of your own mind. میگه من به عنوان یک شخص میتونم یه چند تا نکته بهتون بگم، ولی تمامی جواب‌های دیگه تو محدوده و چارچوب ذهن فوق‌العاده‌تون. The books, takes the cassettes, takes the videos, personal conversation, sermons, lyrics from songs, dialogue from the movie. Let your heart be stirred by words. Find ways to capture. شروع کنید استفاده کردن از کتاب‌ها، از کلاس‌ها، از مکالمات شخصی، دیالوگ‌های فیلم، موسیقی، اون متن‌هایی که آهنگ‌های یک شعر قشنگ، اون متنش و اینها همه میتونه چیزایی باشه که شما ازش استفاده بکنید تا اینکه خودتون رشد کنید. Part of your personal development quest. به عنوان بخشی از جستجوی شما در راه رشد شخصی. Now here's the last subject on personal development just before we take our break. آخرین موضوع رشد شخصی. Isn't this good stuff? I'm telling you, this stuff changed my life. آیا اینا که بهتون میگم چیزای خوبی نیست و اینکه این چیزا زندگی من عوض کرد. Turned me every way but loose. به من خیلی کمک کرد تو همه مسیر. Never been the same since the teacher gave me some of this simple instruction how to go from where you are to where you want to go. مسائل خیلی ساده‌ای که به من کمک کرد چجوری از جایی که هستم به جایی که میخوام برم. این جمله خیلی ساده‌ایه دوستان ولی خیلی مهمه. چجوری از جایی که هستم به جایی که میخوام برم. با دستورالعمل بسیار ساده میگه به من کمک کرد که این دستورالعملم داره دونه دونه ما میگه. How to go from what you are to what you want to become. How to go from pennies to treasure. چجوری از چیزی که هستید به چیزی که میخواید باشید حرکت کنید. چجوری از دوزاری که تو جیب مثلا من نبود به ثروت رسیدم. Go from nothing to fortune. It's all از هیچی به موقعیت رسیدم. in the confines of this stuff that I've been trying to share with you. Laboring best I can. Words are clumsy when you try in your experience. But I'm doing my best today. And I'm excited about it. Appreciate you taking all these good notes. And good students today. I appreciate that. شما دانش آموزای خوبی هستید. تشکر میکنم ازتون که دارید نوت برداری میکنید و اینها. این پایان بخشی یکی از بخش‌های صحبتشون تو این سمینار هست. Develop these 5 abilities. 5 تا توانایی رو میگه تو خودتون ایجاد کنید. As part of your personal development quest. I call به عنوان بخش از رشد شخصی. self development. them the 5 abilities. اسمش هم میگه میذارم 5 تا توانایی. Here's the first one. Develop the ability to absorb. اولیش این توانایی رو تو خودتون ایجاد کنید که بتونید جذب کنید، بفهمید، درک بکنید. حالا معنی absorb یعنی جذب کردن ولی الان تو توضیحاتش بهتر متوجه میشیم که دقیقاً منظورشون چیه. Ability to soak it up like you're doing today. میگه همونجوری که الان تو این سمینار نشستید و دارید همه چیز رو عین اسفنج جذب میکنید، مینویسید، نوت برداری میکنید، میگه این توانایی رو تو خودتون زیاد کنید. اگه توی مکالمه شرکت میکنید، اگه توی فیلم شرکت میکنید، اگه توی جلسه شرکت میکنید، سعی کنید همه چیز رو بگیرید از اونجا. تواناییتون رو توی جذب بالا ببرید. Like a sponge. Don't miss anything. چیزی رو از قلم نندازید. And not just the words. It's true. Don't miss the words, but don't miss the atmosphere. Don't miss the color. Don't miss the scenario. میگه فقط هم موضوع کلمات نیست که یه چیزی که گفت بنویسید. اون فضا رو از دست ندید. اون رنگ و بو رو از دستش ندید. اون از دستش ندید نه. جا نندازید. نسبت بهش بی‌اعتنا نباشید. همه‌شو جذب کنید. اون فضا رو، اون طعم و اون رنگ و بو رو. Don't miss what's going on. چه خبره رو از دست ندید. درکش. بعد وقتی دید توی مثلا ما نتورک کار میکنیم به عنوان بخشی از حالا زندگیامون. من بارها دیدم دوستان وقتی سوال میپرسن میبینم مثلا تو باغ نیست طرف،
این نشون میده که نتورک رو کار میکنه ولی واقعا جذب نداره توش، چون نمیخواد اینجایی که الان هست واقعا باشه. هر جا که هستیم باشیم واقعا. اگر توی جلسه آموزش شرکت میکنیم واقعا برام مهم باشه اینجا کی چی میگه، بگیریم مطالب رو. یا اگر توی بحث آموزشی کار هستیم یا اگر توی جنس هستیم واقعا جنس رو درک بکنیم. اگر داریم کار میکنیم، اگر داریم سازمان میسازیم، تجربه ها، این روزا، این آب و هوا، این فضا، اینا رو واقعا بگیریمش، جذبش بکنیم. حالا من روی جنسمون مثال زدم، ایشون میگه که توی زندگی سعی کنید توانایی جذبتون رو ببرید بالا. با دوستمون اگه نشستیم صحبت میکنیم، با خانواده‌مون اگه هستیم، جذب کنید همه چیزو، واقعا اونجا باشید و قدر اون رو بدونید، براتون مهم باشه این چیزی که داره سعی میکنه. Most people are just trying to get through the day. دیگه اکثر آدما فقط سعی و تلاش و فکر و ذهنشون اینه که روز رو تموم کنن. To get through the day. Here's what I want you to be committed to do. ازتون میخوام، چیزی که من ازتون میخوام تا نسبت بهش متعهد باشید اینه که Learn to get from the day. Learn to get from the day. یاد بگیرید که چجوری از روزتون دریافت داشته باشید، از روزتون یاد بگیرید، از روزتون برداشت داشته باشید. میگه خیلی از ما فقط روزا رو تموم میکنن، امروزم بگذره، این هفتم بگذره، امروزم بگذره، امروزم بگذره، خصوصا زمانی که تو مسائل هست، امروزم بگذره. میگه یاد بگیرید تا یک روز رو ازش برداشت بکنید. Don't just get through it, get from it. Don't just get through it, get from it. این خیلی قشنگه تو انگلیسیش. میگه تمومش نکنید فقط آخر روز بیاد. نه، ازش یاد بگیرید. امروز براتون چی داشته واقعا؟ Learn from it. Let the day teach you. اجازه بدید اون روز بهتون درس یاد بده. Join the University of Life. به دانشگاه زندگی بپیوندید. What a difference that'll make in your future. چه تغییری در آینده شما ایجاد خواهد کرد. فوق‌العاده است این تغییر. Commit yourself to learning. تعهد داشته باشید به یادگیری. To absorbing. به Be like a sponge. Get it. Don't miss it. از دستش ندیدیم. I've got a personal friend of mine who's so gifted in this area. یه دوستی دارم میگه تو این زمینه خیلی ماهر و با استعداده. تو این زمینه که جذب کنه، اگر یه جایی هست همه چیزو مال خود کنه، بگیره، بفهمه چه خبره. I think he has soaked up and remembers everything that's ever happened to him. میگه من فکر میکنم اون فرد، این دوستم، هر اتفاقی تو زندگی تا براش افتاده کامل مال خود کرده، جذب کرده، میتونه کامل راجبش حرف بزنه، همه چیزشو میدونه. He can tell you as a teenager where he was and what he did and what he said and what she said and how they felt and the color of the sky and what was going on there. میگه زمانی که بچه‌م بوده میتونه برات بگه اون روز کی چی گفت، این چی به اون گفت، بعد این چه حسی به اون دست داد، این چه حسی کرد، آسمون چه رنگی بود و همه اینا رو میتونه براتون تعریف کنه. And the reason is because he gets it. میگه دلیلش اینه که he gets it. میگه یعنی اونجاست. هر چی اتفاق میفته میگیره، دریافت میکنه، جذب میکنه. I'm telling you, it's more exciting to have him go to Acapulco, come back and tell you about it, than it is to go yourself. میگه که این حرف از من قبول کنید، بهتره، به نفع شماست و هیجان بیشتری داره اگه به جای خودتون رو بفرستید حالا به اون شهری که میگه آکاپولکو، یه جای دیدنی فرض کنید مثلا کابوی مکزیکو سیتی مثلا، میگه اونو به جای خودتون بفرستید اونجا، اون بره بگرده تفریح کنه، بعد بیاد براتون تعریف کنه، شما هیجان بیشتری دارید تا اینکه خودتون برید تفریح کنید. He's unbelievable. باور He's got this نکردنی. extraordinary gift. And why is it? When he's there, he doesn't miss anything. میگه و چرا اینجوریه اون آدم؟ میگه بخاطر اینکه وقتی که اونجاست هیچ چیز از قلم نمیندازه. برای شخص من اتفاق زیاد افتاده، چون من یکی از اون آدماییم که مثلا تو شرط خاص برام خیلی مهم نیست. برای این شاید مثلا میگم حالا راجع به ونیس خیلی وقت پیش خیلی متفاوتش کردم، ولی شاید مدت‌ها بود تو ونیس زندگی می‌کردم، ولی واقعا اگه یه نفر یه روز اومده بود ونیس و راجع به ونیس صحبت می‌کرد، احساس می‌کردم اون بیشتر از من تو ونیس بود. و این اتفاق شاید واسه ما تو زمینه‌های مختلف داره میفته. چیزی که جیم را میگه سعی کنید واقعا اگه اونجا هستید همونجا باشید، بگیرید هرچی اونجا هست. Here's a good phrase for you to jot down. Wherever you are, be there. یه جمله قشنگ که میگه بنویسیدش wherever you are be there. میگه هر جا که هستید اونجا باشید واقعا. Be there to absorb it up. Be there to soak it up. Take a picture if you can. اونجا جذب کنید، همه چیزو مال خود کنید، عکس بگیرید اگه میتونید. But take pictures of your mind. ولی
منظورش از عکس، میگه عکس از ذهنتون هم بگیرید، یعنی تو ذهنتون بسپرید همه چیزو. منظورش Let your soul and heart take pictures. بذارید روح و قلبتون عکس بگیره. Get it, capture it, absorb it. It's such an important ability to develop. The ability to get it, don't miss it. میگه این یه توانایی فوق‌العاده است برای اینکه شما رو خودتون کار کنید تا این توانمندی رو به دست بیارید. Don't be casual in getting it. و ترجمه همیشگی من میگه تو این زمینه به هم ور نباشید. حالا منظورش این که سرسری نگیرید رد بشید. کژوال معنی میگه بردری، حالا هر جوری شد اونجوری نباشید. و اگر جایی هستید، توی محیطی هستید، با یه دوستی هستید، توی سمیناری هستید، توی جلسه آموزشی هست، هر جا که هستید، واقعا یه سفری رو رفتید توی شهری، اونجا باشید و بگیرید هر چه اتفاق اونجا میفته. کل اون فضا رو، رنگ و بو رو، آب و هوا رو، اطلاعات رو عکس بگیرید. عکس ذهنتون عکس بگیره، روحتون عکس بگیره، قلبتون عکس بگیره و بعدها اینو بتونه عنوان بکنه. این توانایی رو که بتونید این کارو بکنید، شخص خود من که کسایی که باید خیلی کار بکنم، میگه روی این کار بکنید و تواناییتون تو این زمینه بیارید. Key phrase, casualness leads to casualties. میگه casualness leads to casualties. اگر سیستمتون منور باشه، مثلا به casualties یعنی اون توی مثلا زلزله که میاد، اون افرادی که از بین میرن یا ضررهایی که اونجا اتفاق میفته، اونا بهش میگن casualties. میگه اگه اینجوری باشید، اگر کژوال باشید، باری برجت باشید، براتون مهم نباشه، جذب نکنید، یاد نگیرید، اتفاقی که براتون میفته فقط ضرر از دست دادن، تلفات. Second, دومیش learn to respond. یاد بگیرید که respond یعنی پاسخ دادن. اما ببینیم معنیش دقیقاً چیه. The ability to respond means let life touch you. The ability to respond، توانایی این که شما بتونید پاسخ بدید. هنوز پاسخ دادن معنی هم پاسخ دادن زندگی ما نیست. این که زندگی بتونه شما رو لمس بکنه. Don't let it kill you, but let it touch you. نذارید زندگی بکشتتون، ولی اجازه بدید لمستون بکنه. Let sad things make you sad. اجازه بدید چیزهای غمگینتون بکنه. Let happy things make you happy. اجازه بدید چیزهای شادتون بکنه. I'm telling you, give in to the emotion. Let the emotions. من ازتون میخوام که تسلیم احساستون بشید. این جملات رو تا آخر بریم بشنویم و بعد قضاوت کنید، چون من دارم فقط سعی میکنم ترجمه عبارت به عبارت بکنم. تسلیم ایموشن بشید، تسلیم احساس بشید، به این معنا هست که خیلی از ماها دوستان، خصوصا من اینجوری بزرگ شدم، نسبت به اینکه احساساتمون رو واقعا ابراز بکنیم، یا مثلا این مسئله پیش میاد، یه دوستی از ما دور میشه، غمگین میشیم، دپرس میشیم، چیزی که آقای جیمران میگه اینه، میگه از این حس هم میتونید لذت ببرید، میتونید این حس رو واقعا زندگیش بکنید، این بخش از زندگی. بذارید این اتفاق غمگین شما رو غمگین بکنه، ولی در همین حده. نباید خودکشی کنید، نباید تو این حالت خیلی بمونید یا خودتون رو آسیب برسونید، نه. یا هنر این زندگی کردن و هنر این که این شما رو لمس بکنه، از این لمسه باید لذت ببرید، ولی بیشتر از اون نه. منظورش اینه که به اون احساس تسلیم بشید. خیلی واجد خودمون رو میگیریم، انگار که نمیخوایم، مثلا غمه یه جوری دیگه است، نمیدونم، یه مقدار شاید بعد این رو تا آخر حالا بریم ببینیم تا بتونید اون پیام رو بگید. Not just the words, not just the image. Let the feeling strike you. Let the میگه فقط بحث کلمات، شنیدن کلمات نیست، فقط بحث دیدن تصاویر نیست، بذارید احساسات هم وارد شما بشن. strike you. Here's what's important. Our emotions need to be as educated as our intellect. میگه نکته مهمی که شما بدونید اینه که احساسات ما باید به اندازه باید بهشون باید اونها هم تعلیم داده بشن، مثل قوه یادگیریمون که ما میریم مدرسه چیز یاد میگیریم. بهش میگن اینتלקت، اون چیزی که تو ما هست، اون هوشمندی ما و اینکه ما انسان یک موجود هوشمند هست، این هوشمندی رو ما میریم تو مدرسه روش کار میکنیم، هوشمندترش میکنیم، هوشمندی از این ظرفیت استفاده میکنیم، انسان داناتری بشیم،
میگه که احساسات شما هم مثل اون قوه هوشمندی شما نیاز هست ببریدش مدرسه و تعلیمش بدید، رشدش بدید، یاد بگیره، بیشتر یاد بگیره. اون موقع است که شما واقعا یه بخشی به عنوان احساس رو تو خودتون شما هم دارید، حسش میکنید. حالا اجازه میدید زندگی لمستون بکنه. اگر غمگین هست غمگین باشه، اگر شاد باشه، ولی میدونید چیکار باید بکنید، کجا نگهش دارید. Our emotions need to be educated as well as our intellects. Our emotions need to be educated. یعنی شما باید به احساساتتون درس بدید، تعلیم بدید، اونها رو هم باید اجازه بدید رشد بکنن. It's important to know how to feel. خیلی مهمه که بدونید چجوری باید احساس کنید. It's important to know how to respond. خیلی مهمه که بدونید چجوری باید پاسخ بدید. ریسپاند، پاسخگویی، اینجا داره ترجمه میشه. Important to let life in, let it touch you. خیلی مهمه که به زندگی اجازه بدید بیاد داخل، بذارید لمستون کنه. I'm the greatest guy in the world to take to the movies. I get into a good movie. میگه من بهترین کسی هستم که میتونید باش برید سینما. منو باید ببرید سینما. I want a good movie. Make me laugh, make me cry. میگه من اگه فیلم خوبی باشه اونجا، برای من اصلا یه فیلم خوب میگه اینجوری که اشکمو در بیاره یا خندمو مثلا قهقهمو را بندازه. برای من با فیلم میگه اینجوری زندگی. Scare me to death. منو بترسونه تا حد مرگ. Teach me something. یه چیزی به من یاد بده. Take me high, take me low. ببرتم بالا، ببرتم بیاد پایین. Just don't leave me as I was when I came in. میگه فقط منو همونجوری که وارد سینما شدم همونجوری نذار از سینما برم بیرون. یه کاری با من بکن. Touch me. Do something to me. Wow. I picked up the newspaper in Australia. روزنامه رو تو استرالیا بودم، روزنامه رو برداشتم. The advertisement says, see Dr. Zhivago on the big screen. میگه که تبلیغ نوشته بود که دکتر ژیواگو رو روی بیگ اسکرین، روی پرده سینما مثلا ببینیدش. I said, my gosh, I gotta go see it on the big screen. I'd seen, 2 or 3 times before, but the big screen. میگه من چند بار دیده بودمش این دکتر ژیواگو رو، ولی گفتم نه، بعد اینو برم روی بیگ اسکرین، رو پرده خیلی بزرگ، رو پرده بزرگ ببینمش. Of the old theaters, right? The balconies and the chandeliers and the draperies and all this stuff. The big screen. بیگ اسکرین تعریفش هم گفت یه فضای خیلی قشنگ، مثلا خیلی بهتر سینما هست، مثل اپرا هاوس ها مثلا، با شاندلیرز، با لوسترهای بزرگ، با بالکن، یه فضای خیلی قشنگ. So I go one more time, see Dr. Zhivago. یه بار دیگه رفتم دکتر ژیواگو رو ببینم. Story of the Russian Revolution, Dr. Zhivago and that whole داستان انقلاب روسیه. I had always missed the importance of the ending of that movie until میگه همیشه من اون پایان فیلم رو، یه قسمت خیلی مهم داره، میگه من همیشه اون حالی متوجه نشده بودم، از دستش داده بودم، نگرفته بودمش. The other times I missed it. I'm telling you, this time I got it. میگه من همیشه قبلا که دیده بودمش چند بار قبل آخرش متوجه نشده بودم، ولی این سری بهتون بگم من این سری گرفتم چی شد. Conrad General said, Tanya, how did you come to be lost? میگه که یکی از شخصیت‌ها به تامی گفتش که چجوری گم شدی؟ After he found her, right? Said, how did you come to be lost? میگه وقتی که پیداش کرد، ازش پرسید، گفت چجوری شد که گم شدی هستن؟ حالا پیداش کرده بود الان. And she said, well, I was just lost. میگه اون گفتش که من فقط گم شدم، نمیدونم گم شده بودم. He said, no, how did you come to be lost? میگه نه به من بگو که چی شد که گم شدی. She said, well, we were, the city was on fire when we were running to escape. میگه خب گفتش که از اون دختره که داره میگه کسی که گم شده دختره. میگه که اون گفتش که خب شهر آتیش گرفته بود و ما داشتیم دنبال راه فرار میگشتیم. And I was lost. He said, no. و خب من گم شدم تو اون شهر. How did you come to be lost? میگه نه، دوباره اون سوالش تکرار کرد، چی شد که تو گم شدی؟ That's what she didn't want to say. میگه و اون دختر یه چیز رو نمیخواست بگه. He finally pressed her again. How did you come to be lost? میگه ولی اون دوباره ازش پرسید چی شد که به اینجا رسید که تو گم شدی و فشار آورد روی اینکه پاسخ بده.
Well, she said, well, while we were running through the city and it was on fire, my father let go my hand. میگه و اون گفت وقتی که آتیش گرفته بود و ما داشتیم فرار میکردیم پدر من دست من رو رها کرد. I was lost. میگه و من گم شدم. That's what she didn't want to say. میگه این چیزی بود که اون دختر نمیخواست بگه. Comrade General said, Tanya, that's what I've been trying to tell you. و میگه که اون جنرال، حالا اون آدمی که پیداش کرده بود، گفت دقیقاً این همون چیزی که نکته ای است که میخواستم روش در واقع صحبت کنم. Komarovsky was not your real father. اون شخصیت کامارافسکی هرچی است پدر واقعی تو نبوده. He was not. I'm telling you, I've been looking all over for you and I think I found you. This man, my relative, Dr. Zhivago, the poet. I'm telling you, he was your father. میگه من تحقیق کردم، میدونم، همه چیز دیدم، دکتر ژیواگو این شخص پدر واقعی تو بوده. حالا فیلم اینجوریه که پدر واقعیشون نمیدونسته و به این شکل در واقع تو اون تیکه آخر زمانی که داشته گم شده اون فرد دستش رو رها کرده و این نکته رو اونجا به این قشنگی در یک حالت فوق دراماتیک بازش میکنه، میگه که در واقع اون پدر تو نبوده، پدر تو دکتر ژیواگو هست و And Comrade General said, Tanya, I promise you this, if this man, your real father, had been there, I promise you, he would never have let go of your hand. میگه که من به تو قول میدم، به دختر میگه که اگر پدر واقعی تو دست تو رو اونجا داشت هیچ وقت دست تو رها نمی‌کرد و تو هیچ وقت گم نمی‌شد. And I got it. میگه و من این نکته رو این سری متوجه شدم. This time I got it. هیجان آقای جیمران رو ببینید. یک سری فهمیدمش. As I'm eating popcorn waiting for the movie to finish, I mean this time. میگه دفعه پیش داشتم پاپکورن می‌خوردم و منتظر بودم که خب فیلم تموم شه مثلا به این شکل، ولی این سری فهمیدمش. این سری نکته رو گرفت. I'm asking you to get it. میگه ازتون میخوام که نکاتو بگیرید. Absorb and respond. Absorb and respond. جذب کنید و پاسخ بدید. Maybe you heard the story about the evangelist here in Texas way back in the horse and buggy days. He used to put up his tent in, these various Texas towns and hold tent revivals. And he put up his tent, one of these towns, expected a big crowd to come and hear him preach. And he got there first night of the tent revival, and he walked inside the tent. It was empty. داره یکی از داستانهایی که توی امریکا حالا توی شهر قدیم اتفاق میافتاده که میرفتن و راجع به دین مسیح تبلیغ میکردن، اینا یه چادری میزدن و در واقع اونجا شروع میکردن به سخنرانی و وعظ و اینا. میگه ماجرا یه نفره میگه که این کارو کرد و رفت توی چادر، دید خالیه اونجا. And he thought something must be wrong. با خودش فکر کرد که یه اتفاق افتاده که هیچی نیامده. He waited till 8 o'clock. Nobody showed up. تا ساعت 8 صبح کرد، هیچ کس نیامد. Waited till 8:15. Not a soul. 8:15 هیچکی نیامد. Finally, 8:30. One lone cowboy wandered up on his horse, tied his horse up outside, came in, sat down on the front bench. 8:30 شد، یک کاوبوی با اسبش رسید، اسب و بس بیرون و اومد وارد اون چادر شد و نشست اونجا. Empty tent. So the preacher thought, well, at least I better go down and talk to the cowboy. میگه خب مبلغه به خودش گفت اوکی، حالا که به هر حال یه نفر اومده دیگه، من برم حداقل با طرف صحبت کنم پایینه. So he goes down and talks to the cowboy and he says, cowboy, I don't know what to tell you. یه رفت پیش کاوبوی روحانی و گفتش که کاوبوی من واقعا نمیدونم چی به تو بگم. He said, I'm the preacher. And this tent was supposed to be full of people. من روحانی هم که قرار اینجا سخنرانی کنه و این چادر قرار بود پر باشه. And he said, something's gone wrong. I really don't know what to do. I'm embarrassed. من خجالت زدم، نمیدونم چی شده که هیچ نیامد. And he said, I don't know what to do. و من نمیدونم واقعا چیکار باید بکنم. And the cowboy said, well, I'm not a preacher. I'm just a cowboy, so I can't tell you what to do. کاوبوی میگه که واقعیت این که من روحانی نیستم، من مبلغ نیستم، نمیدونم واقعا چی باید به تو بگم، ولی But he said, I know this, if I went out to feed my cattle and only one showed up, I'd at least feed it. میگه ولی من برای یک کاوبوی اگه برم گلمو غذا بخوام بهشون بدم و فقط یکیشون بیاد مثلا از گله من، حتی اون یه دونه رو غذا میدم.
So the preacher said, hey, the cowboy is right. مبلغه با خودش فکر کرد که خب راست میگه دیگه، کاوبوی حرفش درسته، منطقیه. If you've got a message to share, if there's one person or 1,000, don't let your ego get in the way, you know. اگر واقعا پیامی دارید برای در میون گذاشتن با بقیه، چه یه نفر اومده چه 10,000 نفر، پیامتون رو در میون بذارید. اجازه ندید ایگو شما اون چیزی که میگه خب هیچ کی نیومده پس من چی نگم مثلا، اون نیاد جلو راهتون. پیامتون رو بدید، کاری که باید می‌کردید انجام بدید. To do the best you can. So he got kind of inspired by this conversation with the cowboy. انگیزه گرفت. Boy, jumped up on the platform. رفت جلو استیج. Started preaching as if the tent was full of people. شروع کرد به تبلیغ کردن و سخنرانی کردن انگار که اون پر از آدم بود. And he was so inspired, he just kept going, went for an hour and 15 minutes, hour and a half. میگه اینقدر انگیزه داشت که شروع کرد به صحبت کردن، فول با انرژی 1 ساعت، 1 ساعت و ربع، 1 ساعت و نیم صحبت کرد. Finally, wound down and quit. بالاخره تمومش کرد و صحبتشو استاپ کرد. Went down off the platform, talked to the cowboy again, and said, well, cowboy. اومد پیش کاوبوی و شروع کرد به صحبت کردن با کاوبوی. گفتش که کاوبوی، What did you think of my sermon? راجع به سخنرانی من چی فکر می‌کنی؟ چطور بود؟ Cowboy said, well, I'm not a preacher, so I can't really tell. I'm just a cowboy. میگه گفتش که من یک مبلغ روحانی نیستم. کاوبوی میگه من واقعا نمیتونم نظر بدم راجع به سخنرانی شما. But he said, I know this. If I went out to feed my cattle and only one showed up, I'd feed it, but I wouldn't dump the whole load on it. میگه که ولی اینو میدونم به عنوان یک کاوبوی که اگر من برم واسه اینکه گلم و غذا بدم و از همه اون گلم فقط یه دونهشون بیاد و من قرارش که اون غذا بدم، همه اون غذایی که می‌خواستم به یک گله بدم رو سر این یکی خراب نمی‌کنم. So, if it seems like we're dumping the whole load here today, I guess we really are, but اگه اینجوری به نظر میسه که ما داریم همه غذاها رو خالی میکنیم سر شما امروز، که امیدوارم اینجوری نباشه. You guys are working hard. Does anybody have 4 pages of notes? ولی میدونم که شما خیلی سخت کار میکنید. کسی اینجا 4 صفحه نوت داره الان؟ Oh, wonderful. My job, I'm getting it done. که عالیه، من دارم کار خودم پس انجام میدم. Full. We should give a prize one of these days for the most notes. ما باید جایزه بدیم برای کسی که بیشتر نوت داره. Fantastic. عالیه. I congratulate you. You're working as hard as I am. I appreciate it. تبریک میگم بهتون، چون به اندازه‌ای که من دارم سخت کار میکنم شما هم دارید سخت کار میکنید. Okay, we got some more work to do, so let's go to work. اوکی، ادامه بدیم کارمونو. Everybody's okay? Say, I'm okay. Right. I'd love to take you with me as my traveling audience. اگه اوکی هستید بگید اوکی هم، من شما رو به عنوان تماشاگرها یا آدینس، شنونده‌هایی که هستید میخوام با خودم انگار ببرم، هر جا میرم شما رو ببرم، انقدر که خوبی. Wow. We've covered the first 2 abilities in the دو تا توانایی اول گفتیم. development quest. One is the ability to absorb, don't miss anything, pay attention, good watchword for the 90s, pay. اوکی، ما دفعه بعد دوستان از همینجا شروع میکنیم. امیدوارم که وبینار مورد توجه واقع شده باشه. تا هفته بعد، بای بای.